قبل اینکه بریم فتوسنتز و مراحلش رو تو گیاه یاد بگیریم بچه‌ها بیا در مورد کلروپلاست یه بحثایی بکنیم. خب کلروپلاست یه اندامک دو قشایی بود. بله. قشاهای سبزیسه یا همون کلروپلاست رو اینجا برات نوشتم. زوم کن. اوکی. حالا قشای بیرونی نه، قشای درونیشم که ملاحظه میکنی. بله. خب بعد اگه دقت کنی اینجا فضای درونیشه، ولی فضای درونیش دو بخش شده بچه ها. یه بخششو بستره میگه، یه بخشش داخل این سکه مانندها، این کیسه ها، این ساختارهای غشاییه که به این ساختارها گفته تیلاکوئید. پس اگه تو امتحان نهاییت بگه فضای درونی کلروپلاستو کی در دو بخش تقسیم بندی کرده؟ جواب چی خواهد بود؟ تیلاکوئید. از متنتم بی علامت بزن. میگه فضای درونی کلروپلاست با سامانه های غشایی، یعنی چی داره؟ تیلاکوئید غشا داره، دولای فسفولیپید داره. یادداشت کن. به نام تیلاکوئید به دو بخش چی شده؟ تقسیم بندی شده. یکی از این بخش ها فضای درون تیلاکوئید، یکی دیگه چیه بچه ها؟ احسن بهت، یکی هم بستره. خب بستره آشنا بودی؟ توی میتوکندری هم بود. پس وقتی میخوای بستره بنویسه حتما برای ما مشخص کن که بستره میتوکندریه یا بستره کلروپلاسته. پس اینم یه موضوع دیگه. ویژگی تیلاکوئید رو بیا بررسی کن. خب اولندش تیلاکوئیدها اگه دقت کنی میبینی در دسته های قرار گرفتن. خب به طوری که الان اینجا یه دسته رو نشون داده، اینجا یه دسته رو. تعداد این تیلاکوئیدها تو این دسته ها با هم یکی نیست. اینجا زیاده ولی توی این کیه کمه. پس این نکته رو یادداشت کردی. موضوع بعدی، تیلاکوئیدهایی که در یک دسته هستن میبینی؟ میگه به هم متصلن. پس به هم مرتبطن. ولی دقت کن، آیا تیلاکوئیدهای دو تا دسته یا دسته های دیگر با هم در ارتباطن؟ آره. میبینی؟ اینجا رو نگاه کن. میبینی؟ پس اینا رو علامت بزن، بعد بنویس یعنی تیلاکوئیدهای دسته های تیلاکوئیدی با هم در ارتباطن. پس به هم چی هم متصلن. خیلی واضحه. اینجا هم حتی اینو میتونی ببینی. پس نکته های اساسیش این بود که تو هر دسته تعداد با هم دیگه فرق میکرد. اینا هم توی یک دسته با هم مرتبط بودن و متصل، هم میتونستن توی دسته های مختلف هم با هم دیگه چی باشن؟ مرتبط باشن. اینو یادداشت کردی؟ ویژگی غشایی بودن و کیسه مانند بودن تیلاکوئیدم اینجا دیدی. ولی اگه میخوای بهتر ببینی این ساختار غشایی رو، بریم گفتار بعدی. گفتار بعدی بیا این صفحه 83. اینو نگاه کن. این همونی بود که الان برات یاد دادم. یادداشت کن این کیه؟ کلروپلاست. حتما یادداشت کن. خب این قشای بیرونی درونیش، این بیرونی این درونی، تیلاکوئیدها هم اینجا میبینی. خب بعد چرا آوردم اینجا؟ چون میخواستم برات ساختار قشایی تیلاکوئید رو نشون بدم. ببین اومده از اینجا یه تیلاکوئید نشون داده. پس لطفاً بنویس این کیه؟ یک تیلاکوئید است. خب پس یک سکه مانند، یک کیسه مانند و آورده برات بزرگ نشون داده. خب بعد تو اومدی بفهمی که این ساختار غشایی داره. خب این ساختار غشاییشه، علامت بزن، خودشم نوشته. کنارش بنویس چند لایه فسفولیپید داره؟ 2 لایه. به طوری که علاوه به 2 لایه فسفولیپید اینجا پروتئین های و ساختار دیگر هم میبینی که بعدم برات یاد خواهم داد. اینم که فضای درون چیه؟ تیلاکوئید. پس دور و بر تیلاکوئید چی میشه بچه ها؟
همون بستره میشه. پس اینجا رو علامت بزن، بنویس چیه اینجا؟ اطراف تیلاکویی چیه؟ بستره.